بعد مرگش در سر قبرش گریستنها چی سود؟ از قفای تابوتش صد داد گفتنها چی سود؟ حالتی که زنده بود قدرش نکردی ناخلف، سنگ بی جان در سر گورش نهادنها چی سود؟ سال و ماه بیمار بود، یک بار نرفتی دیدنش، این زمان بالای خاکش پا نهادنها چی سود؟ 37 و 40 سالش این همه بیهوده است، مثل کرگس روی خانش این پریدنها چی سود؟ خواست تا بار ببینی قامتی خم گشتش، رو به سوی خانش اکنون دویدنها چی سود؟ دست به سوی آن خدا بردار و عمر زاره کن، توبه در درگاه اوست، از این و از آنها چی سود؟ تو یقین دان قرض فرزند این دفاع والدین، ورنه از این بودن ما و تو در دنیا چی سود؟ تا وقتی که هستند به قدرشان برسید.